سال 2025 قرار سال خوبی برای طرفدارای بازی‌های ترسناک و به ویژه ژانر وحشت و بقا باشه. از دنباله‌های مورد انتظار بازی‌های محبوب مثل سایلنت هیل گرفته تا عناوین جدید و خلاقانه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی بازی‌های ترسناکی که قراره در سال 2025 منتشر بشن. بازی ایل ساخته استودیوی تیم کلاود مدتیه که سر و صدا به پا کرده. گرافیک خوب و کیفیت تولید چشمگیر همراه با وعده یه بازی ترسناک با تکیه بر ترس ناشی از اعضای بدن و البته داستان محور بودن، چیزایین که خیلی از پلیرها رو جذب خودش کرده. با اینکه هنوز نمیدونیم دقیقاً کی منتشر میشه، ولی قطعاً ارزش منتظر بودن داره. اگه طرفدار تجربه‌های کلاسیک وحشت و بقا هستین، بازی اکوز آف د لیوینگ رو حتما زیر نظر داشته باشین. تمرکز این بازی روی مدیریت آیتم‌ها، پازل‌ها و بازگشت به مکان‌های قبلی، استفاده از زوایای دوربین ثابت و ارائه گزینه تانک کنترل یا راه رفتن به صورت کلاسیک بازی‌های اولیه رزیدنت ایول. همه اینا نشون از این داره که این بازی میتونه حس و حال بازی‌های طلایی قدیمی این ژانر رو به خوبی منتقل کنه. داین لایت بیست اولش قرار بود یه بسته الحاقی برای داین لایت 2 باشه، ولی آخرش تبدیل شد به یه اسپیناف مستقل. داین لایت بیست وعده های هیجان انگیزی میده. برگشت شخصیت اصلی قسمت اول، یه محیط جدید که طراحی خیلی جمع و جورتر و دقیق تری داره، یه تجربه خطی و متمرکزتر و البته کلی ترس و وحشت که با همشون همراهه. سری زامبی کشی استودیوی لهستانی تکلند همیشه حس و حال ترسناک و قوی داشته، پس انتظارات از بیست هم خیلی بالاست. پستراما بازیه که به عنوان یه تجربه ترسناک در ژانر وحشت و بقای کلاسیک با دوربین ثابت درست مثل دوربین رزیدنت ایول های اولیه ساخته شده و مدت هاست که تو لیست مورد انتظار ترین بازی های طرفداری این ژانر قرار داره. هر بار که نشونش دادن خیلی امیدوار کننده به نظر رسیده و استودیوی رد سول گیمز که سازنده بازی قول یه تجربه ترسناک وحشت و بقای قدیمی رو داده که ظاهر یه بازی مدرن رو داره. اگه پستراما بتونه تمام المان های کلاسیک این ژانر رو با عناصر مدرن بازی های ویدیویی ترکیب کنه، باید منتظر یه بازی هیجان انگیز ازشون باشیم. سری بازی‌های سایلنت هیل در سال 2024 با انتشار ریمیک سایلنت هیل 2 یه تجدید حیات حسابی رو تجربه کرد. حالا که مدتیه که از انتشار ریمیک موفق سایلنت هیل 2 گذشته، همه منتظرن ببینن قدم بعدی این مجموعه چیه. سایلنت هیل اف به عنوان قسمت اصلی بعدی همزمان با ریمیک سایلنت هیل 2 معرفی شد، اما تا الان اطلاعات زیادی ازش منتشر نشده. فقط میدونیم که داستانش توی شهر ژاپنی اتفاق میفته و شرکت نوبارد انترتینمنت هم تو ساختش مشارکت داره. نکته جالب درباره این بازی اینه که نویسندش ریوکیشیو اوسونه که طرفدارای مانگاهای ژاپنی باهاش آشنا هستن. وقتی میخوایم از کارنامه ریوکیشیو اوسون حرف بزنیم، اولین چیزی که باید بگیم بدون شک مجموعه ویژوال ناول های وقتی که آنها گریه میکننده. امیدواریم کنامی به زودی جزئیات بیشتری از این بازی به اشتراک بذاره. سایلنت هیل تاونفال سومین بازی از اون سه تا عنوان جدید سایلنت هیل که سال 2022 معرفی شدنه و خیلی هم جذاب به نظر میرسه. این بازی که به عنوان یه بازی ماجراجویی ترسناک داستان محور ساخته شده، با موتور آنریل انجین 5 توسط شرکتی ساخته میشه که بازی ترسناک علمی تخیلی ابزرویشن رو تو کارنامه داره. فعلا همین اطلاعات رو داریم، ولی ایده یه اسپیناف سایلنت هیل به سبک آنتیل داون خیلی میتونه جالب باشه. بعد از اینکه استودیوی بلوبر تیم سال 2024 رو با انتشار قدرتمند بازی سایلنت هیل 2 به پایان رسوند، حالا میخوان امسال هم با بازی جدیدشون یعنی کرونوس نیو دان حسابی بدرخشن. این بازی وحشت و بقای علمی تخیلیه که توسط بلوبر تیم که حالا شناخته شده تره ساخته میشه. کرونوس از کلاسیک های این ژانر مثل رزیدنت ایول، سایلنت هیل و حتی دد اسپیس الهام گرفته و نمایشی که ازش منتشر شده امیدوار کننده به نظر میرسه. پس میشه گفت طرفدارای این ژانر باید حسابی حواسشون به این بازی باشه.
استودیوی سوپرمسیو گیمز داره روی لیدل نایتمرز 3 کار میکنه که اونم قرار امسال بیاد. این سری ماجراجوی ترسناک ساید اسکرولینگ با 2 قسمت اولش که هر دو توسط تارسیر استودیوز ساخته شده بودن طرفدارای زیادی پیدا کرد. اینکه سوپرمسیو میتونه اون جادوی قبلی رو دوباره زنده کنه یا نه معلوم نیست، ولی هر چی تا الان از بازی نشون دادن امیدوار کننده به نظر میرسه. تارسیر استودیوز دستش برای امسال حسابی پره، چون که به غیر از لیدل نایتمرز 3 یه بازی دیگه هم تو چنته داره که تو حال و هوای بازی‌های قبلیشون ساخته شده. بازی با نام ریانیمال. این بازی ترسناک با رونماییش تو مراسم گیمزکام حسابی چشم‌ها رو به خودش دوخت. ریانیمال بازی جالب و هیجان انگیزی به نظر میرسه، با اینکه تقریبا هیچکس فکرشو نمی‌کرد در سال 2024 سگا و کریتیو اسمبلی اعلام کردن که دارن روی دنباله ایلین آیسولیشن کار میکنن. بازی سال 2014 به راحتی یکی از بهترین بازی‌های ژانر وحشت و بقا بود، پس احتمال اینکه این بازی هم خیلی هیجان انگیز باشه خیلی بالاست. مثل خیلی از بازی‌های دیگه فراگ ویرز، قسمت اول دستینکینگ سیتی یه جورایی یه الماس تراش نخورده بود و ایراداتی جزئی داشت، ولی حالا که استودیو برای دنبالش جاه طلبی‌های بزرگی رو پیش گرفته، میشه امیدوار بود که یه تجربه خیلی صیقل خورده تر رو ببینیم. مهمتر از همه اینه که دستینکینگ سیتی 2 به عنوان یه بازی تو ژانر وحشت و بقا داره ساخته میشه، برعکس قسمت قبلی که فقط رگه‌هایی از ترس داشت. بازی تورمنتد سولز محصول سال 2021 بدون شک یکی از بهترین برداشت‌های مدرن از فرمول کلاسیک سبک وحشت و بقا بوده، با وجود اینکه ایرادهای فنی و ناهماهنگی‌های قابل توجهی هم داشت. اعلام ساخت دنباله مستقیمش در سال 2023 با استقبال زیادی روبرو شد و با اینکه تأخیر هم خورد، خیلی امیدوارن که سال 2025 سالی باشه که بتونیم تورمنتد سولز 2 رو بازی کنیم. رویای یه بازی ترسناک از هیدئو کوجیما با کنسل شدن پیتی یا همون سایلنت هیلز از دستمون رفت، ولی حالا بازی انحصاری ایکس باکس و کوجیما پروداکشنز یعنی اودی این بارقه امید رو زنده نگه می‌داره. البته طبق معمول کوجیما اطلاعات زیادی از ویژگی‌های بازی منتشر نکرده، فقط اینکه قراره به نحوی از تکنولوژی کلاود مایکروسافت استفاده کنه. یه تیم بازیگری پرستاره داره که شامل افرادی مثل هانتر شیفر و سوفیا للس میشه و جردن پیل هم به صورت خلاقانه درگیر پروژه است. میشه امیدوار بود سال 2025 اطلاعات بیشتری از این پروژه جذاب به دست بیاریم. شما منتظر چه بازی تو این سبک هستین؟ تو قسمت کامنت ها برامون بنویسین. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با رازها و جزئیات جالب بازی سایلنت هیل 2 ریمیک. بعد از حل کردن معمای تنابدار تو زندان به جایی میرسین که چند تا جسد از حفره‌هاش دیده میشه. یکی از این جسدها وقتی جیمز نزدیکش میشه و بهش نگاه میکنه، انگشتای پاهاشو جمع میکنه و صدایی از خودش در میاره.